آیا می دونستید که لقب شهبانو برای نخستین بار در تاریخ ایران به فرح پهلوی اعطا شد؟ چرا عنوان ملکه به او داده نشد؟ و چرا خانواده محمد رضا شاه با ایشون مانند یک دشمن رفتار می کردن؟ در این ویدیو قصد داریم به بخشی از خاطرات شهبانو فرح بپردازیم که در آن دلیل لقب گرفتن شهبانو برای فرح بیان شده. اما قبل از ورود به این ویدیوی جذاب از شما درخواست دارم با لایک و سابسکرایب و فعال کردن زنگوله کنار اون از ما حمایت کنید. شهبانو فرح در خاطراتش می نویسد روزهای آغازین ازدواجم با محمد رضا شاه مملو از عشق و امید بود. همیشه تصور می کردم که زندگی آروم و عاشقانه‌ای و کنار اون تجربه خواهم کرد. اما خیلی زود دریافتم که خانواده‌اش هیچ علاقه‌ای به من ندارن و مدام منو با دو همسر قبلی اون فوزیه و به ویژه ثریا مقایسه می‌کردن. اونا میگفتن که من از یه خانواده معمولی هستم و برای مقام سلطنت مناسب نیستم. فرح ادامه میده یکی از بزرگترین چالش‌های من در روزهای ابتدایی مواجهه با ملکه مادر تاج الملوک بود. وقتی برای نخستین بار با ملکه تاج الملوک ملاقات کردم، از من خواست کنار او بشینم. صحبتاش بیشتر به یه بازجویی شباهت داشت و سوالاتی سخت و گاه تحقیرآمیز می‌پرسید. اما من با آرامش به همه اونا پاسخ می‌دادم و سعی می‌کردم اعتماد به نفس خودم رو حفظ کنم. در اون لحظه به چشمان سبز و زیبا و خیره کننده‌اش نگاه کردم و با خودم گفتم ای کاش فرزندان منم این رنگ چشم از مادر بزرگشون به ارث ببرن. اما تاج الملوک تنها مشکل من نبود. خواهران شاه به ویژه شاهدخت اشرف در گفتگو بسیار بی‌رحم بودند و کلماتشون مانند شمشیری به دلم فرو می‌رفت. یک شب در میهمانی شام اشرف به محمد رضا گفت آیا فکری برای عنوان فرح کرده ای؟ دیگر کافی است 2 بار لقب ملکه داده ای. ملکه فقط یک نفر است و آن هم کسی نیست جز ملکه مادر تاج الملوک. اون به من طعنه میزد که تو از یک خانواده سلطنتی نیستی و نباید عنوان ملکه رو به دوش بکشی. محمد رضا در برابر اون حرفا و کنایه ها سکوت میکرد و فقط میگفت باشه رسیدگی میکنم. اما من دیگه نتونستم تحمل کنم. یه شب در میانه شام قاشق و چنگالم رو روی میز گذاشتم و رو به همه کردم و گفتم این حرفا سر میز شام مطرح نمیشه و این مسائل مربوط به شاه و ملکه است و شما حق ندارید در این امور دخالت کنید. سپس با عصبانیت بلند شدم و از سالن خارج شدم. برخلاف انتظارم محمد رضا نه تنها از این اقدام جسورانم ناراحت نشد بلکه دقایقی بعد با آرامش وارد اتاقم شد و گفت از این رفتار قاطعانه‌ات خوشم اومد. امشب همه را سر جای خودشون نشوندی. اما ادامه داد که خانواده‌ام از ازدواج اولم عادت کرده بودن که به جای من صحبت کنن و تصمیم بگیرن. امیدوارم بعد از این برخورد جدی تو تمامی این بحثا به پایان برسه. از اون شب به بعد اوضاع کمی تغییر کرد. چند هفته بعد وقتی برای اسکی به دیزین رفته بودیم، در روزنامه اطلاعات تیتر بزرگی دیدم که نوشته بود پادشاه و شهبانو برای اسکی به دیزین رفتند. این اولین بار بود که واژه شهبانو رو کنار نام پادشاه می دیدم. شگفت زده شدم و از محمد رضا پرسیدم. او با لبخندی گفت به نظرم این عنوان زیباتر از ملکه است. بعداً متوجه شدم که خودش به فرهنگستان زبان پیشنهاد داده بود تا عنوانی جدید و شایسته برای من انتخاب کنند و این بحثای بیپایان دربار تموم بشه. اما ماجرا به همین جا ختم نشد. در ماه‌های بعد از مادر و خواهران محمد رضا شنیدم که به زیبایی ثریا اشاره می‌کردند و حتی با صراحت مقابل من می‌گفتند هیچ کس به پای اون نمی‌رسه و از اون تعریف و تمجید می‌کردند. یه شب این موضوع را با محمد رضا در میون گذاشتم
به اون گفتم به مادر و خواهرات هشدار بده که دیگه اسم ثریا رو جلوی من نیارن. اون طلاق گرفته و رفته و حالا من همسر توام. اگه این رفتار رو ادامه پیدا کنه، ممکنه صبر و تحملم تموم بشه و کار ما هم به جدایی و طلاق برسه. فرح در ادامه خاطراتش اضافه میکنه که خواهرای شاه گاهی منو تهدید میکردن و خط قرمزایی برام مشخص میکردن. اما من به خودم میگفتم اگه مثل فوزیه و ثریا از کاخ بیرونم کنن چی؟ ولی بعد با خودم میگفتم من مادر ولیعهد ایرانم و همین اعتماد به نفس باعث میشد که اونا به عقب نشینی وادار بشن و منم تسلیم نشدم. از روزی که لقب شهبانو رو به من دادن، فهمیدم که بالاخره جایگاهمو توی خاندان پهلوی پیدا کردم. دیگه هیچکی نمیتونست منو با کسی دیگه ای مقایسه کنه. ملکه یا شهبانو برام فرقی نداشت. مهم این بود که من همسر شاهم و میخوام کنار اون برای پیشرفت و سازندگی ایران تلاش کنم. شهبانو فرح در ادامه خاطراتش اشاره کرد که به یاد دارم یکی از خدمه کاخ سعادت‌آباد که مدت زیادی اونجا کار میکرد، علت اصلی تنش ملکه ثریا با خانواده پادشاه و زیبایی بیش از حد اون بیان کرد. اون معتقد بود که عشق و علاقه و محبت زیاد شاه به ملکه ثریا باعث شده بود که ثریا خودشو از همه برتر بدونه. از سوی دیگه شنیده بودم که غرور بیش از حد ثریا و نگاه تحقیرآمیزش به خانواده پهلوی و حتی خود اعلیحضرت موجب شده بود در میان خانواده سلطنتی و مردم ایران محبوبیت چندانی نداشته باشه. اما حالا نه خبری از ثریا بود و نه فوزیه. ما خیلی زود صاحب فرزند پسری شدیم و این موضوع باعث شد که دیگران به جایگاه من در زندگی پادشاه اهمیت بیشتری بدن. از اون پس نفوذشون توی زندگی ما کمتر شد. در زمان ازدواج با شاه، خواهران شاه سن و سالی داشتن. عاقل‌تر و پخته‌تر شده بودن. اونا خیلی زود متوجه شدن که من تصمیم گیرنده زندگیم هستم و به هیچ کس اجازه نمیدم در اون دخالت کنه. بعد از دریافت لقب شهبانو، زندگی فرح وارد مرحله نوین شد. توصیف‌هایی درباره محافل جشن و رقص در کاخ که واکنش شدید مادر شوهرش رو برانگیخت و او میگفت چون فرح در فرانسه بزرگ شده و فرانسه مهد بیبند و باریس، مجالس رقص ترتیب می‌دهد و حرکات سخیفی انجام می‌دهد. تاج الملوک در خاطراتش اشاره میکنه که چندین بار به شاه هشدار داده که خدمه نباید همسر پادشاه رو در آغوش دیگران ببینن. یکی از جنجالی ترین حاشیه‌ها مربوط به فریدون جوادی، دوست دانشگاهی فرح در پاریس بود. این حاشیه‌ها واکنش‌های داخلی و خارجی رو به شدت افزایش داد. فرح در دوران قبل از انقلاب نه تنها به عنوان همسر شاه، بلکه به عنوان پیشرو در حوزه‌های فرهنگی، آموزشی و حقوق زنان شناخته می‌شد. تأسیس دانشگاه شیراز و حمایت از موزه‌ها از جمله اقدامات او بود. فرح در نیمه سال 1357 حس نارضایتی عمیقی را در جامعه احساس کرد و در 16 دی همان سال علیرغم فضای امنیتی مجبور به خروج از ایران شد. او پس از انقلاب زندگیش را در تبعید آغاز کرد و به کشورهای مختلفی رفت و در نهایت ساکن پاریس شد. در این دوران فرح به عنوان یک شخصیت مستقل و مدافع حقوق زنان و هنر ایرانی ظاهر شد. جایگاه جدید او نشان دهنده قدرت و نفوذ شخصیتش حتی پس از سقوط نظام بود. ممنونم که تا انتهای این ویدیو با ما همراه بودید. لطفاً نظراتتون رو راجع به این ویدیو برای ما در کامنت ها بنویسید.